Sakin. من میرزا گلوف حال حاضر در آسایشگاه دکتر طاهری قرار داریم و برای همکاری و برای سیر و اسرار گلو را آموختن از استاد توصیه زیاد گرفتیم و میخواهیم که در آینده در این آسایشگاه زیبا همه نمود گلهای زیبا را در اینجا جمع آوریم و مقصد اون جمع آوریم که مردم از این گل و گیاها تابت گیرند. حال حاضر در این آسایشگاه بسیار گلهای زیبا آوردیم، از پایتخت گلهای زیبا آوردیم که برای زیبا گرداندن این آسایشگاه. اولی بسیار گفته است که دیدن گل، بویدن گل و استعمال کردن گل خیلی و خیلی برای تن ما منفعت زیاد دارد. برای همین رو به طبیعت آوردن لازم، رو به گلها آوردن لازم. برای تندرستی را خوب کردن از این گل و گیاه ثمرناک استفاده بردن لازم. وقتی که ما رو به طبیعت میاریم، رو به گلها میاریم، موازنت عصب ما در یک چارچوبای معین میستد و ما خود را خیلی خوشحال حساب میکنیم. وقتی که در صحبت گفتید عصبای شما ناآرام بود که ها شما همین گل پروری مشغول شدید، گلها چخیل شما تبابت کردن؟ از سال 1974 این جانب در مکتب‌های میانه در دوره شوروی جمعیت ها بود، جمعیت اختیاری محافظت ثروت‌های طبیعی و کبوترزاری تاجیکستان. ما در آن جمعیت شامل بودیم و از استادها طرز قلمچه کردن، طرز از تخم‌ها زیاد نمودن گلها را آموختیم و در آینده هم می‌خواهیم که همه این سیر و اسرار گلها را چیزی که در این مدت 50 سال آموختیم به مردم پیشکش کنیم تا اینکه مردم از این زیبایی بهره برند و تندرستیشان را خوب کنند. ولی آن حسیاتی که در من است به هر یک بیننده فهماندن خیلی مشکل است. در اینجا بسیار باد و هوای تازه، بسیار گلهای زیبا، بسیار آبهای مصفا و هر یکی ما میتوانیم به این آسایشگاه دکتر طاهری آمده تندرستی خود را خوب کنیم. ما به همه شما وعده پورا میدیم که وقتی شما یک بار به این آسایشگاه آمدید در حال تندرستیتان خوب میشود. سلامتی شما برقرار میکند، طبیعت میکند ما را تبابت. بله. البته چون که باد و هوای تازه که اینجا دارد قریب در اینجا نیست، این بین کوه‌ها بسیار باد و هوای تازه، بسیار باد و هوای فوران، آب دریا. من مثلا اینجا گفته که شرشری آب دریا الله گوید بحر ما آرام کند عصب را جوره بیا خواب نما. این طبیعت زیبایی بینید. بلندترین قله دور یعنی پیرامیدی بلندترین گروه عالمان روسیه اینجا آمده آموختن که مرکز انرژتیکی یعنی از اینجا انرژی تقسیم می شود و هر یک شخصیتی که به اینجا می بیاد در طول 1-2 ساعت علاقه سلامتش برقرار می شود. چون که انسان انرژی از کجا می گیرد؟ من از آفتاب، ما آفتاب دیدیم، از درخت، از آب، از گل و بوته ها، همین ارگانیسم انسان برقرار میکند، به انسان نیرو میبخشد، سلامتش برقرار میکند. من از آن جمله میرزا گلوف یکی از شخصیت هایی که تمام عمر خود را برای گل و گلکاری صرف کردن و امروز آمدن که در همین آسایشگاه دکتر طاهری همکاری کرده یک گوشه آموزشی برای آینده دانشجویانی که در انستیتوت خواجگی قشلاق، در انستیتوت طبی بیاروکا هستند آمده در اینجا عموما گلهای آموزند، خصوصی طبابتی گلهای استفاده نشع و نما کردن آن. برای همین ما یک شرطنامه بستیم که همکاری ما دوام دهد و کدام شخصیت که میخواهم با ما همکاری کنند عمر دراز بینند مرحمت بیایند. آخران سخن شما بگذارید. در دوره شوروی میگفتند که روسا умный человек себе держит в природе. آدمی باهوش خود را در آغوش طبیعت میگیرد. وقتی که ما در آغوش طبیعت خود را گرفتیم دائما سالمیم، دائما تندرستیم. به همه توصیه میدونم که یک بارم باشد به همین آسایشگاه دکتر طاهری آمده
تندرستی خود را خوب کنید. 3 روزی که ما در این آسایشگاه هستیم خیال میکنم از مادرم نو تولد شدم. بسیار عصبم آرام، وقتم خوش و در آینده میخواهیم که همین آسایشگاه رو به یکی از آسایشگاه های زیباترین جهان تبدیل دهیم. رحمت سلامت باشید. مرسی.